مهسا جون خیلی خوش اومدین. چه خبرها؟ همه چی خوبه؟ مرسی شکر خدا. خدمتتون هستم که امروز ما در خدمتتون هستیم با آموزش دیش گاردن. یعنی چی دیش که یه اصطلاح انگلیسی هستش. دیش خب کلمه دیش معنی ظرف هستش و گاردن به معنی باغ، که خب معمولا الان خونه ها به صورت اغلب به صورت آپارتمانی هستش و اغلب افراد دوست دارن که یه مجموعی از گیاهان حیات نداریم، بله حیات ندارن و هم اغلب دوست دارن که یه مجموعی از گیاهان رو در منزلشون داشته باشن. از این جهت خب ما از این روش استفاده میکنیم برای اینکه بتونیم یه مجموعه از گیاهان رو داخل خونه یعنی در واقع امروز میخوایم یه دونه دیش گاردن باغ درست کنیم، ظرفی که داخل در واقع باغ داخلش، یه باغ کوچولو داخل یه سینی ظرف درست کنیم که تو گوشه خونمون داشته باشیم، جای خالی حیات رو تا یه حدی پر بکنه. خب چی نیاز داریم؟ روال کلی در واقع این مدل رو ما آموزش میدیم و دیگه حالا بسته به ظرف و گل و گیاه و سلیقه هر کسی دیگه میتونه. روال کلی این چیزی هستش که امروز ما خدمتتون آموزش میدیم. برای شروع من حالا ظرف فلزی رو انتخاب کردم و انتهاش رو ته کف ظرف سوراخ کردم. دو تا سوراخ کافیه؟ آره. باید حتما در واقع سوراخ داشته باشه که آب اضافی از ظرف خارج بشه و گیاها خراب نشه. مثلا ویژگیاش اینه که حتما باید فلزی باشه؟ نه میتونه سفالی باشه، هر ظرفی میتونه، حتی از ظرفایی که توی خونه بلا استفاده مونده و حالا پلاستیکی هم میتونه باشه. پلاستیکی هم میتونه باشه، هر ظرفی. فقط مهم اینه که کفش رو چند تا سوراخ داشته باشی. سوراخ ایجاد میکنی، حالا یا با درل یا مثلا با پیشکشتی سوراخ ایجاد میکنیم. بعد مرحله بعدی ما از سنگ‌های بادومی میتونیم استفاده بکنیم، طبیعی باشه، یعنی سنگای رنگی که رنگ شده باشه، نه سنگای طبیعی، یعنی سنگ طبیعی هستش. کف کار می‌ریزیم و به عنوان زهکش. یعنی اینکه اگر آبی اضافه اومدش، یعنی آب اضافه در وارد خاک شدش، در واقع کف سینی جمع نشه. این کمک میکنه دقیقاً سنگا راحت آب از خودشون عبور میدن و در واقع ماندابی کف کار ایجاد نمیشه، چون ما همه قسمت ها رو سوراخ انجام ندیم. مثلا 2 تا سوراخ یا 2 تا 4 تا سوراخ میتونیم سوراخ های بیشتری هم قسمت مختلف که اون کف یا گل و اینا تشکیل نشه دیگه، چون همون عامل بیماری میشه دیگه. ماندابی باعث گندیدگی میشه و عامل در واقع بیماری و آفات و اینها. بعد چرا باید حتما طبیعی باشه؟ نمیتونه مثلا رنگ شده باشه؟ چون سنگای رنگی پس میده برای گیاهایی که در واقع ریشه گیاها آسیب وارد میکنه دیگه. هرچی طبیعی تر باشه هم زیباتره، هم در واقع بهتره، سلامتی گلمون کمک میکنه. و اینکه حالا به جای عرض به حضورتون که این سنگ ها ما از پوکه معدنی هم میتونیم استفاده بکنیم. پوکه معدنی حالا من پوکه معدنی رو اینجا توی بافت خاکمون داریم. پوکه هایی که در واقع به صورت اینا که خیلی کوچولو دوشتر میتونه، اینا سایز بندی داره، دونه بندیش متفاوته، ولی خب اینم معدنی هستش و میشه ازش استفاده کرد. اینا بهتره، لیک‌ها یا پوکه معدنی بشه. اینا سبکتر هستن. این سنگین‌تر، اونا سبکتر هستن و میشه اونم به عنوان زهکش کف کار. پس یعنی بریم گل فروشی بگیم مثلا بهمون لیکا بده. لیکا یا پوکه معدنی. کسی که در واقع کار گل و گیاه انجام میده کاملا شناخت کافی دارن روی کف آره با سنگ پوشش میدیم. نه مشکل نداره، چون سنگ آب از خودش عبور میده و هیچ مشکلی وجود نمیاد. به این صورت قشنگ که کفمون ظرفمون رو کردیم. بعد مرحله بعدی دقیقاً سنگ کردن شروع میکنیم به خاکی که برای این کار استفاده میکنیم بهتره که خاک پوک باشه. ببینید این خاک ترکیبی از پرلیت، این دونه های سفید رو میبینید؟ این پرلیت هستش، هیچ ارزش غذایی نداره، چند برابر از وزن خودش آب جذب میکنه و توی بافتی که بافت خاکی که میخوایم حالت پوک و در واقع تخلخلش بالا باشه و خاک سبکی باشه استفاده میکنیم. بعد آب بیشتری جذب میکنه، بیشتر مرطوب میمونه. دقیقاً آب بیشتری خودش جذب میکنه و ذره ذره در اختیار گیاه قرار میده. بعد و یه مقدارم من کوکوپیت ریختم داخلش. کوکوپیت در واقع زایده های نارگیل هستش که توی ایران ما نداریم و اون در واقع یک بهتره بگیم بستر کش، چون خاک نیست، سویل نیستش، بستر کش هستش و
و از کشورهای خارج آسیای شرقی در واقع وارد میشه، وارد ایران میشه. همین ریش‌ریشایی که تو خاک دقیقاً زایدهای نارگیل پروری میشه و به صورت پودر میشه و به عنوان یه بستر کشت داخل، حالا برای نشاکاری، برای کاشت مثلا گیاها استفاده میشه. یعنی بریم مثلا گل فروشی بگیم خاکی میخوایم که کوکوپیت، اسمش دقیقاً کوکوپیت هستش. کوکوپیت از کوکونات میاد. بله، کوکوپیت. و یه مقدارم برای اینکه کوکوپیت ارزش غذایی، یعنی داخلش ماده غذایی نداره. برای اینکه خاکمون یه ذره متخلخل‌تر دقیقاً متخلخل و یه بستر کشت، یک جا در واقع محل استقرار گیاه هست و به خاطر تخلخلی که داره باعث میشه گیاه رشد بهتری هم داشته باشه. راحت‌تر نفس بکشه. دقیقاً رشد بهتر و بهتر ریشه بده اون داخل این. و خاک بعدیش هم پیتماس من یه مقدار مخلوط کردم. پیتماس هم در واقع زایده های بقایای گیاهان کف مرداب هست که جمع آوری میشه و اون هم وارداتی ما تو ایران به اون صورت. همه اینا یعنی کوکوپیت و اون لیکا گفتین؟ لیکا نریزی من مهم نیست، ولی خب حالا لیکا و کوکوپیت، پرلیت، کوکوپیت و پیتماس، اینها رو به یک سوم اینها رو در واقع با هم ترکیب کردیم و این بستر پوک رو ایجاد کردیم. یعنی خاکی بهش اضافه نکردیم. دقیقاً من داخل در واقع آپارتمان خاک پیشنهاد نمیدم، به خاطر اینکه خاک برای گیاهای باغچه‌ای هستش. برای گیاهای آپارتمانی بهتره ما از این خاک‌هایی که در واقع عاری از آفات و بیماری هستن، عاری از همین مهمتر، عاری از آفت و بیماری هستن. یعنی بذر علف هرز، بذر آفت‌های مختلف داخلش نیست و بک هست و میتونیم و خیلی هم برای رشد گیاهان عالی هستش. خب ما از این خاک داخل بستر کشتمون رو درست کردیم. بله، ترکیب خاک داخل این سینیمون میریزیم. بعد اینو باید پر کنیم. بله، کاملا پر میکنیم. حالا من امروز یک مدل خاصی از حضورتون که پیش گاردن رو دارم آموزش میدم، ولی خب اگر بخوایم گیاهی رو داخلش با ریشه کشت بکنیم میتونیم همزمان که گیاه ها رو داخل این سینی قرار میدیم خاک رو هم اضافه کنیم. یعنی اول که سنگا رو چیدیم یه ذره خاک بریزیم، یه لایه نازک خاک، خیلی نازک، بعد اون گیاهی که ریشه داره رو بذاریم، چیدمان میکنیم. دقیقاً. بعد شروع میکنیم کم کم، یعنی در واقع حالت کاشتن خاک رو اضافه میکنیم. منتها الان چون من از گیاهای ساکولنت میخوام استفاده بکنم که ریشه کمی دارن، بله ریشه هاشون خیلی سطح ارضی و کم هستش، به خاطر همین من کل خاک رو میریزم روی بستر. خب الان خوبه؟ نه، باید کاملا بیاد بالا و یه خاک سطح صاف رو بهمون بده. خیلی خوشگل میشه ها. بعد اینا فرقشون با اون تراریوم درست میگن؟ تراریوم هایی که توی حالا مثلا این تونگا اینا درست میکنن چیه؟ تقریبا روال کارش شبیه به همین، منتها تو تراریوم ما برای اینکه فضاش مقدار بسته تر هستش از زغال و اینا هم استفاده میکنیم برای اینکه بتونیم اون یه سری گازهای تولید میشه، اون گازها از طریق اون زغال و اینها بشه در واقع موادهای معدنی و گازهایی که نیاز داره رو بهش برسونه. نه، کم میکنه، اون در واقع بیماری ها رو دفع میکنه، بیماری های قارچی، رطوبت بیش از حد، اگر گازی مثلا داخل در اثر اون وجود گیاه ها ایجاد بشه، جریان هوا کمه دیگه. بله به نسبت مثلا حالت عادی که تو بیرون هستن. درسته. خب به این صورت ما شروع میکنیم. بعد کاملا یه مقدارم اینو فشردش میکنیم، کامپکتش میکنیم. خب بقیه خاکم کامل بریزم. خب همه خاکمون رو استفاده کردیم. بله. خب به این صورت. بعد اگر حال نتونستیم مثلا این کوکوپیت و اینا رو پیدا کنیم، خواستیم از خاک معمولی استفاده کنیم، میتونه خاک برگ کاملا پوسیده شده، خورد شده، مثل همین پودر شده باشه. یعنی این خاکایی که تو باغچه است رو میتونیم بریزیم تو ظرف یا نه؟ میشه، ولی کم پیشنهاد نمی‌کنم به خاطر اینکه خاک باعث بیماری و آفت میشه و گیاهتون رو به مرور خراب میکنه. اون خاک باغچه است، برای گیاهای فضای باز استفاده میشه. من پیشنهاد نمی‌کنم و برای منزل از این، ولی خب میشه، اما در نهایت می‌بینید که نه کیفیت داره نه زیبایی داره و به دوام گیاهمون کمتر گیاهتون هم به مرور در واقع بی‌کیفیت و زشت میشه به مرور. خب این به این صورت ما سطح خاکمون آماده است. مرحله بعدی دیگه شروع می‌کنیم به طراحی و دیزاین. من الان می‌خوام یک بچینیم. بله
میخوایم الان یه حالت مثلا صخره درست کنم که یه گیاهی مثلا از روی صخره خب چه شکلی الان داریم از سنگ استفاده میکنیم. سنگای طبیعی. این سنگ‌ها بهتر رنگ نشده باشن دیگه، طبیعی کاملا باشن. طبیعی از این سنگ. حالا بسته به اون سایز و ابعادش میتونیم انتخاب بکنیم به این صورت. اینجا بستگی به سلیقه کاملا و سلیقه‌ای خلاقیت هستش. من الان از یک تیکه شاخه گیاه برگ بو استفاده کردم. همینطوری؟ بله، گیاه برگ بو رو من این شاخه رو ازش جدا کردم، هرس کردم و آوردم برای این کار. بعد گیاه ها رو کجا بذاریم؟ حالا از ساکولنت هامون استفاده میکنیم. ببینید من از گیاه سنپریوم استفاده کردم، ریشه هاشم کاملا هرس کردم. میشه این مقدار ریشم بذارید، ولی خب این داخل این خاک کاملا خودش به راحتی ریشه میده و جزء اون دسته از گیاهایی که بذاریم رو خاک خودش ریشه کاملا خودش ریشه دار میشه و هیچ مشکلی نداره. یه دونه افتاد. میخوایم بدم بهتون؟ نه گیاه هستش. نه گیاه دارم به قدر. برش دارم، گناه داره. یه خورده اینجا میزش کوچیکه. آره دیگه ما میزمون یه ذره کوچیکه. خب اینا رو هم دیگه هر جور که دوست داریم بچینیم. بله اینا به این صورت. بعد همه گلا و گیاه ها رو میتونیم باهاشون یه همچین چیزایی بسازیم یا نه؟ مثلا یه سری گلا مخصوص باغچه‌ن اصلا نمیتونیم مثلا معمولا از گیاهای کوچیک استفاده میکنیم. بازم بستگی به ظرفمون داره دیگه. الان مثلا برای این ظرف گلایی که در واقع سایز و ابعاد کوچیک‌تری هستش باید استفاده کنیم. مثلا این گلم اینجا قرار دادم. خیلی با نمکه. با کاکتوس هم میتونیم این کار بله با کاکتوس کلا خیلی راحت تر هست، خیلی هم چون که نگهداریشون خیلی راحت تره دیگه، خیلی مقاومن به نسبت بقیه گیاها. درسته. بعد حالا میتونیم از این روی سطح کارمون رو برای اینکه زیباتر بشه از این سنگ در واقع سنگایی که حالت خیلی پودر رو حالت مثلا شن، یعنی همین سنگا رو تبدیل به شن کردن. بله سنگایی که با سایز بسیاری حالت شکری داره استفاده کنیم. آره خیلی با نمکه. اینطوری وسط کارمون قرار میدیم به صورت حالا انگار مثلا پس زمینه کارمون که این چوب و این گیاها بیشتر خودشونشون بده. خیلی با نمکه. بعد اینا باعث نمیشه که مثلا خاکمون کمتر مرطوب بشه یا مثلا اتفاقا کمک میکنه به حفظ رطوبت خاک و در واقع سالم موندن گیاها. وقتی که در واقع سنگ زیر برگ مخصوصا ساکولنت ها قرار میگیره باعث میشه که ساکولنت ها تماس کمتری با خاک داشته باشن و کمتر برگ های زیرینش خراب بشه، یعنی اصلا خراب نمیشه و برگ ها کاملا سالم میمونه. پس یعنی در واقع چون که ما الان اون فضا و امکانات باغچه رو که نداریم، مثلا یه عالمه خاک باشه و مثلا هوا حالت عادی و بارون و اینا، به خاطر همین میایم تو اون ظرفمون یه سری شرایط رو فراهم میکنیم که این خاکه مثلا رطوبت رو بیشتر نگه داره، راحت‌تر گیاه توش رشد بکنه. دقیقاً. یکیش این بود که سنگای طبیعی رو بذاریم کف کار. بله سنگ طبیعی یا عرض بزرگ که لیکا یا پوکه. اگر هم تو خونه مثلا نداشتن و دیگه نمیخوان هزینه کنن حتی پرلیت هم میتونن استفاده کنن. دونه های سفید رنگ دقیقاً است. حالا میخواین شما اینو ادامه بدید. من یک دیش دیگه هم میخوام درست بکنم منتها با یک روش دیگه. شما به همین صورت ادامه بدید. خب باشه منم اینو ادامه میدم. یه روش دیگه هم وجود داره که ما اصلا روش بدون خاک هست. یه جوری به عبارتی میشه گفت یه هیدروپونیک کوچولو داخل خونه. یه روش کشت هیدروپونیک. منتها این هیدروپونیک که دارم میگم در واقع یه روش خیلی ساده است، خیلی ساده در معرض هست که ما یه ظرف شیشه‌ای و همون تراریومی که شما فرمودید منتها این حالت رو سر باز هستش، دهنش باز هستش. همین سنگای طبیعی رو ما داخل این ظرف قرار میدیم. فقط سنگا رو بهتره که قبلش بشوریم که یه خاکی روش هست، خاک در واقع از بین بره، شسته بشه که تمیز باشه سنگ. بعد این سنگا رو کف کار میچینیم مثلا تا این وسط ها میاریم بسته به ابعاد و سایز. بعد یه مقدار آب، یه مقدار خیلی کم، یعنی این زیر طوری که سنگا زیر آب قرار، در واقع آب زیر سنگا قرار بگیره، روی سنگ ها قرار نگیره، یه مقدار از سنگش بیشتر بشه. آبو که ریختیم بعد گیاه ها رو همینطوری گیاه ساکولنت رو در واقع روی سنگا قرار میدیم.
خب بعد شروع میکنیم به تزیین کردن. اگر آب بهار جان آب بیاری برام، همون یه ذره آب بله یه ذره آب بریزیم خب که من حالا ادامه میدم. آبشمون رو بیارم. خب بعد اینا رو همینجور باید بچینیم. بله ببینید من کاملا اینها رو بریدم، هیچ ریشه‌ای هم نداره، ساق داخل سنگ قرار میگیره بهار جان. بله مرسی متشکرم. یه مقداری آب میریزم که فقط زیر دقیقاً آب زیر سنگ قرار بگیره، یعنی آب نباید سطحش بالا بیاد که ساقمون در واقع داخل سنگ باشه نه داخل آب، چون اگر ساق داخل سنگ قرار بگیره میپوسته و ذره ذره گیاه از داخل آب قرار بگیره، کاملا ساق میپوسته و از بین میره. ولی اگه داخل سنگ قرار بگیره و کم کم رطوبت رو از زیر اون رطوبت رو از اون آب پایین سنگ ها میگیره و نه تنها خراب نمیشه بلکه شروع میکنه به ریشه دهی بیشتر. ببینید الان من یه دونه ریشه دارش رو براتون حالا اینم تزیین کنم. ببینید الان من یه دونه‌ش رو که قبلا توی همچین ظرفی قرار دادم، ببینید ساقش رو گذاشتم داخل سطح آب و شروع میکنه اینا ریشه هاش هستش، شروع میکنه بهش این ریشه کم کم زیاد میشه و خودش رو به آب میرسونه و از اون آب استفاده میکنه، تغذیه میکنه. ولی بعد فقط اینجا نکتهش این هستش که ساق داخل سنگ قرار بگیره، نه داخل آب قرار نگیره. هر چند وقت یه بارم یه ذره آب بهش دقیقاً آب رو بعدش اضافه بکنیم و با توجه به نوع اون گیاهمون که در واقع